تو بزن. ببخشید شما شماره نمیتونی بدین؟ دایرکت جواب خیلی همیشه یارسی. آره قربون برم. شما دوباره تشریف من 20 تومن به شما مشکل؟ ممنونم. خدا بارکت. ممنونم. سلامت. چی بوده برایشون؟ 2 تا بزرگ. 2 تا باب سینا. رمزتون؟ ایراد دارید از کتار؟ اگه زحمت بگیشید رمزتون؟ شما کار کنید. سلام. این چیه؟ این روزبریه. موقعات یارم هر کی میاد امتحانش کنه. قسم خوردم. گفتم به هر جا خواهد سوالا چی میکنی؟ چی داری؟ شما یه دونه برام میزنی؟ بله. باشه اون قضیهش فهم کنه که نمیگیرید من فردا شما بگیرید اون قضیه رو یه دونه آماده کن میبره باید سری جدید ست بگم. چی؟ سری جدید باید بزنم پایین. سریع پس آماده
شدم مشکله. میگم بزن. یا خدا کنه شما طولانی تلفن خوش اومدین. خوش اومدین. چند تا میخواین؟ یه دونه. سری جدید باید بزنم بهتون بدم. اینو بزنم، اینا رو که دادم به مشتری بزنم 10 دقیقه بعد. خواهش میکنم. میتونی بری آب بیاری برام؟ اگه میتونی ها. منم اسکیت میخوام. همینجا بیجو بخورم برم. اینجا فرار کنم. دوتا با دوتا هم خوبه. دستت درد نکنه. همون رستوران هم بود که گرم باشه. بایستا اینجوری قاطی میکنم. یه دو نفرم شما بودیم. ما هم بودیم دیگه. ما هم یه دونه دو نفر بدار به خدا حواس هم از قاطی میکنم. شما یه دو نفره بودید. شما دو تا تک نفره. اونم رفت بساره. شما اگه یه دونه تک نفره کنم میرسی یادم. فقط شما هم پول کنم خیالم راست شد. خوش اومدین. میشه حالا هر کدوم که سلام بگیریم روش سبزی نزنیم. دستت درد نکنم. باشه دستت درد نکنم. خوش اومدین. بودین؟ چند تا میخواین؟ سری جدید الان میخوام بزنم. الان آب جوش بیاد میریزم.
میخوای اینو نریدم، این خیلی تنده. اینو میریزم. زیرش داغه. بفرمایید دو تا جا. تنگانم اون جلوه. اینه که تون نمیخواد. انواع چمدان، ساک، پول پشتی، طبقه بالا. انواع چمدان، طبقه بالا. انواع پوشتی، طبقه بالا. چمدان، ساک، پول پشتی، طبقه بالا. انواع چمدان، ساک، پول پشتی، طبقه بالا. طبقه بالا. حالا اینو برو بالا. همه لاتی برو. های اسپورت، چمدان، ساک، پول پشتی. دوستان بزنم
عباس آقا کجا رفتی بر؟ مگه نمیگی اینجا؟ فقط گوله بیاییم بنده خودم باشونه